این خانوم مالباخته است، مالباختی که توی چشم هم زدن کلاهبرداران کارت بانکیش رو خالی میکنن. نوع کلاهبرداری هم کاملا تکراری بوده اما با شیوی جدید. به عنوان کاربر نمونه خطوط همراه اول بین 10 برنده نفر پنجم قرعه کشی شناخته شد، اون هم تحت عنوان برنده شدن در مسابقات رادیویی که میگن الان شما برنده شدید و با فلان وزیر صحبت کنید. ایشون با من سلام علیک کردن، راجب رضایت مندی بود، سرویس اینترنتی سوال پرسیدن. البته واقعا صدای وزیر بوده اما صدایی که از طریق یک نرم افزار ساخته شده بود و وزیری هم در کار نبوده. فضا و بسترش رو انقدر طبیعی ایجاد میکنن که ممکنه اعتماد همه جلب بشه. مالباخته سعی داشته گول نخوره و با یک زرنگی کارت‌های بانکی میده که پولی توش نبوده اما کلاهبرداران از اون زرنگتر بودن. چند دقیقه بعد گفتن که خب به این هم ما نمیتونیم بازی انجام بدیم. آه داشتن چک میکردن؟ آره داشتن چک میکردن. هیچ اسمسی برای من نمیومد مبنی برای اینکه اینا ورود کردن تو حساب من. خلاصه با تمام این حواس جمعی سرانجام این خانم گول میخوره و یه آن میبینی که کارت بانکیش خالی شده. از حساب من 4 میلیون بیشتر نتونستم برداشت کنم. مالباخته بعد از آن کلی پیگیری میکنه و در این زمینه به سرنخهای قابل تأملی میرسه. این حساب روز 13 فروردین از ساعت 10 صبح تا ساعت 10 شب 270 میلیون تومان ورودی داشته که تقریبا 11 تا از شاکی ها اونجا حضور پیدا کردن که متوجه شدیم حسابامون که پول رفته توش مشترکه. بعد از ساعت 11 شب تا ساعت 4:30 صبح 270 میلیون تومان رو خارج کرده، سکه طلا از یه صرافی خرید کرده، مغازه موبایل فروشی بود که ایشون یه گوشی خریده بود مبلغ 21.2 میلیون تومان. خب موبایل فروشی 3:30 صبح چرا باید باز باشه؟ موبایل فروشی رو خواستن که بیاد. به نظر من اینا همه یه باندن. پلیس فتا میگه در این زمینه دستگیری هایی داشتیم. چون از طریق پیام رسان های اینترنتی این کار انجام میشه، مسدود سازی شماره فایده ای نداره چون از طریق اینترنت این تماس گرفته میشه و کلاهبردارها و مجرمین از به همین دلیل از تماس های اینترنتی استفاده میکنن. 80% جرائم سایبری مربوط به کلاهبرداری های مالی، اونم به شکل های گوناگون است. راه حل این موضوع اینه که به این گونه تماس ها اصلا اطمینان نکنیم و پاسخ هم ندیم و سریعا هم پلیس فتا رو در جریان بذاریم. حسینی بای، خبرگزاری صدا و سیما.